بعد از یک تیراندازی ساکن 44 ساله بلجوان از سرش زخمی و معیوب شد. تیرانداز را در بیمارستان امراض روحی بستری کردند و نزدیکان جبر دیده نگرانند که با این راه گناهکار به جزا خواهد ماند. ماه دکبر سال 2025 وقتی که تیر به سرش خورد هیچ کس باور نداشت سیفالدین حیدرов زنده میماند. او را فضلالدین قربانوف با کمان شکاری پراند. حادثه در ناحیه بلجوان در حال رخ داده است که سیفالدین حیدرов میگوید در جستجوی اسبهایش به زمینهای فضلالدین قربانوف وارد شده است. صاحب زمین او و شریکانش را دزد گمان کرده و آتش کشیده است. واسه اسمون رفتیم در اونجا با خوردیم موردی یک گروه امروش قطیبت گفته که چی بستین که میپرونم ما گریختیم تیر خالی کرد بسیم ما تیر خالی کرد با عایدمون تعقیب کرد 3 تیر دیگه زد و 5م تیرش رسید ما. تیر به سر سیفالدین زد و در مغز آن درماند. پزشکان هرچند توانستند کار کنند که او زنده ماند اما تیر را بیرون آوردن نتوانستند. دادستان ولایت ختلان نسبت فضلالدین با گمان سوءقصد به کشتار پرونده باز کرد. نزدیکان سیفالدین میگویند آن هم بعد نامه‌شان به دستگاه پرزیدنت. بعد با پروکراتورای گنرالی فرمان داد ای پروکراتورای گنرالی ولایت ختلان اومد ای ولایت ختلان ما دائم خیلی جواب گشت که اینم خیلی مداوقتی گناهگار کاغشیدگی 32 قسمی 3 و 104. معلوم نیست آیا عیبدار شونده وکیل مدافع دارد یا نه، اما برادر او اصلالدین قربانوف روزی 24 اپریل بر رادیو آزادی وعده کرد که پس از نصف روزی موقع طرف خود را شرح خواهد داد، اما در تماس بعدی گفت نمیخواهد در این باره صحبت کند. تفتیش پرونده 6 ماه باز دوام دارد و نزدیکان جبر دیده از این ناراحتند. مفتش سیراج‌الدین ابراهیم زاده در یک صحبت تلفنی گفت که تفتیش به پایان رسیده، پرونده به دادگاه رفته است. او از شهری بیشتر قضیه خودداری کرد. همسر سیفالدین حیدرов میگوید نزدیکان عیبدار شونده تلاش دارند که او به جزا ماند. میخوام که جزاش ببینه دیگه چی میکنم. این مرد که زده تری که خیلی یا پاش میشه یا دستش میشه میگفتیم خیلی میشه این مرد سرش دایستده که کودک ما دقتی چی میدونی چی میشه و حالی کودک و حالی خونه ما. حالا یک طرفی بدن سیفالدین حیدرов فلج شده، پزشکان او را معیوب گروه یکم شمردند. نزدیکانش میگویند کشور قانون دارد و تا گناهکار جزا نگیرد آنها از شکایت دست نخواهند کشید.